این روزا دو تا موضوع معمولاً بحث هستن بین مردم عادی و هم در محافل و مجالس و دانشگاه ها. اونم موضوع مردمی کردن یارانه ها و مسئله مالیات. توضیحات مختصری رو خدمتتون عرض می‌کنم. دولت ها برای اداره حاکمیت خودشون نیاز به درآمد دارن. این درآمدها از چند راه به دست میاد. یکیش فروش تولیدات عامه صنعتی، کشاورزی. دوم فروش خدمات، یعنی اون بخش از اقداماتی که دولت میتونه انجام بده برای سایر دولت‌ها و سایر کشورها جذابیت داره و از اون استفاده میکنن، مثل موضوعات شبیه به گردشگری. و سوم درآمد مالیات. در این بخش درآمد که حالا ما منظورم درآمدهای مشروع هست، مثلا تولید نفت میتونیم قرار بدیم. اما تولیدات کشور، درآمد مالیاتی و فروش خدمات نهایتاً به مصرف میرسه. این مصرف دو بخش داره. یه سری برنامه‌های حاکمیتی هست که طبق برنامه‌های سالانه برای توسعه کشور استفاده میشه و روش دوم یارانه مستقیم به مردمه، یعنی مستقیم به مردم کمک کردن برای اداره زندگی. برای مصرف یارانه‌ای درآمدها هم چند تا رو ما میتونیم در نظر بگیریم. یکی اینکه به کالاها یارانه تعلق بگیره، دوم یارانه به سرمایه‌دار و سرمایه‌گذار تعلق میگیره و به این وسیله به مردم برسه. و راه سوم هم مردمی کردن یارانه هاست. مردمی کردن یارانه ها معمولاً با دهک بندی انجام میشه. نتیجه مردمی کردن یارانه این که مردم به اختیار خودشون و بر اساس شرایط اقتصادی میتونن یارانه رو دریافت کنن. اما در یارانه همگانی به کالاها مساوات به وجود میاد، یعنی همه افراد به صورت مساوی دریافت میکنن یارانه رو و هیچ اختیاری در بحث هزینه کردن ندارن، قهرن از اون استفاده خواهند برد. و اما یارانه به خواص و سرمایه‌داران، نتیجه اون که این یک تحقیق کاملا علمی و ثابت شده در همه جهان هست، رانت و بی‌عدالتیه، چرا که سرمایه‌دارها به این وسیله بیشتر دریافت میکنن امکانات دولتی، تحصیلات دولتی رو و مردم عملاً به صورت مستقیم بی بهره میمونن. اما بخش مالیات به دو روش در دولت‌ها اخذ میشه. خود اظهاری هست که البته با بازرسی تکمیلش میکنن، یعنی افراد مودیان خودشون اعلام میکنن درآمدشون به چه ترتیبی بوده و یا که بازرسان درآمد رو استخراج میکنن، راستی آزمایی میشه و نهایتاً مالیات تخصیص داده میشه به هر فرد و باید پرداخت بکنه. و راه دوم بررسی گردش مالیه. هر چقدر ما در مسیر بانکداری، در مسیر استفاده از امکانات الکترونیک در جهان پیش رفتیم، بررسی گردش مالی راحت‌تر شده و به همین دولت‌ها روی آوردن به این سبک احصاء مالیات افراد. روشی که ما تا الان داشتیم روش خود اظهاری و بازرسی‌های موردی بوده که نتیجه اون خب امکان چانه‌زنی صاحبان سرمایه با دولت هست، احتمال خطا هست، احتمال تخلف و امثال هم. در این مرحله اعلام شد که با استفاده از گردش مالی که با استفاده از پروژه‌های بانکی به راحتی قابلیت به دست آوردن داره و یا که گردش مالی حساب‌ها، مالیات مورد محاسبه قرار میگیره. اهمیت مالیاتی که عادلانه توسط دولت تعیین بشه و توسط مردم پرداخت بشه این هست که دامنه سود به صورت متعادل بین تولید کننده و فروشنده در خواهد اومد و مسئله بعد تقویت حس مشارکت در حاکمیت در مردمه، یعنی مردم احساس میکنن برای اداره کشور در حال پرداخت مالیات هستن و اون مالیات هم در مسیر صحیح خودش مورد استفاده قرار میگیره. و نقطه سوم هم تقویت استحکام اقتصادیه. اگر که کشورها صرفاً به تولیدات خودشون، خصوصاً تولیدات تک محصول مثل نفت وابسته بشن، به شدت آسیب پذیره. اگر صرفاً به فروش خدمات متکی بشن، مثلا یک کشوری باشه که از گردشگری درآمد صرفاً کسب کنه، مطمئناً در شرایطی که پیش میاد مثل جنگ، مثل بیماری کرونا، به شدت دچار آسیب میشه. اما در روشی که اعلام شد و دولت ورود کرد به این مسئله، در بخش‌های کار رو داره ادامه میده، در بخش‌های هم تعدیل کرد. بررسی گردش مالی کسانی بود که مالیات به اونها تعلق میگیره، یعنی تجار، یعنی کسبه و تولید کنندگان، با نگاه عادلانه. این عادلانه طبق ضوابط و قوانین مقررات تعریف شده. یکی از اختلاف نظرهایی که وجود داره اینه که چرا نسبت به سنوات گذشته عدد و رقم‌ها بالاتر رفته. به معنی واقعی کلمه باید عرض کنیم که در گذشته اون چیزی که برای عزیزان تجار و کسبه مد نظر قرار می‌گرفت بیشتر یک عدد توافقی بود تا بر مبنای قانون عمل کردن. لذا اگر که بر مبنای قانون بخواد عمل بشه، احتمالاً در بخش‌های با افزایش
دریافت مالیات مواجه میشیم که اگر که مردم این اعتماد به دولت داشته باشن و دولت هم اطلاع رسانی کنه که مالیات ها رو در چه مسیری در حال هزینه کردن هست، مطمئنا این اعتماد متقابل فضا رو آرام خواهد کرد. یک نمونه رو اگر من بخوام عرض کنم خدمت شما، مثلا در بحث هدفمند کردن یارانه‌ها در مرحله اول سنوات گذشته انجام شد، امروز این اعتبار در بخش‌هایی مثل اعتبارات دهیاری‌ها در حال هزینه کردن هست که دهیاران محترم خودشون اطلاع دارن، و یا در مرحله هدفمند کردن یارانه در فاز جدید به عنوان مردمی کردن یارانه از اون نام برده میشه. تلاش این هست که با افزایش اعتبارات عمرانی زیرساخت‌های کشور که قریب 10 دهه هست تقریبا متوقف باقی مونده توسعه اون، به نقطه مورد نیاز کشورمون و آمادگی برای سالهای آینده ان شاءالله برسیم.